دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که این لپتاپ گیمینگ رو با هم بررسی بکنیم. Asus TUF گیمینگ F15 FX507ZR لپتاپیه که امروز اینجاست و خب قیمتش در زمانی که من در ویدیو رو رکورد میکنم نزدیک 75 میلیون تومانی که خب عدد بالاییه و مهمه که انتخاب درستی رو داشته باشیم. لپتاپ های گیمینگ Asus دو تا سری TUF و راگ رو دارن که سری راگ یه مقدار پریمیوم تر هستن نسبت به سری TUF، قیمت بالاتری هم دارن، امکانات بیشتری رو هم میتونن در اختیارتون قرار بدن و ساخت بهتری رو هم دارن نسبت به سری TUF، ولی نه اینکه سری TUF هم لپتاپ های بدی باشن. حالا در ادامه قراره که بیشتر در موردشون توضیح بدم. خود سری TUF هم دو تا ورژن مختلف رو دارن، سری TUF معمولی و البته سری TUF داش که ورژن داش لپتاپ هایی هستن که یه مقدار سبکتر و قابل حمل‌تر طراحی شدن، وزن کمتری دارن ولی در عوض عملکرد ضعیف‌تری رو هم میتونن در اختیارتون قرار بدن که خب نسبت به اون کاربریتون باید بین یکی از این دوتا انتخاب بکنید. میپردازم به طراحی این لپتاپ و قبل از اون جعبه‌ای که توش عرضه میشه به جز اون یه استیکر رو براتون قرار دادم به همراه یه کوله پوشی خیلی با کیفیت و بزرگ و موس TUF گیمینگ M5 که همون ابتدای ماجرا میتونه بهتون کمک بکنه که بازی مختلف رو به وسیله این موس گیمینگ پیش ببرید. به صورت RGB هم هست و خب دفترچه راهنمایی که توش وجود داره. از خود لپتاپ شروع میکنم و این در واقع صفحه بالایی که وجود داره از جنس فلز لوگو TUF رو داریم که این وسط قرار گرفته به همراه 4 تا پیچ فیک که یه مقدار اون حالت مقاوم بودن و خشن بودن این لپتاپ رو بیشتر منتقل میکنه. پایین لپتاپ جنسش از پلاستیک بی‌کیفیتی نیست ولی خب اونقدرها هم مرغوب به نظر نمیرسه. به همراه یه سری پایه لاستیکی که کمک میکنه لپتاپ خیلی محکم سر جای خودش بمونه و اصلا تکون نخوره. اومدن یکی از این پایه ها رو هم قرمز انتخاب کردن که خیلی ظاهر جذابتری رو بهش میده. از دور اگر نگاه بکنید همون لحظه اول متوجه گیمینگ بودن این لپتاپ نخواهید شد و خب میتونه برای خیلی‌ها خبر خوبی باشه. اونایی که دوست ندارن خیلی لپتاپشون تو چشم باشه یا خیلی سریع مشخص بشه که یه لپتاپ گیمینگه. با تست باز کردن پنل بالایی شروع میکنم و به زیبایی باز میشه بدون اینکه بخواد در واقع صفحه لپتاپ رو بلند بکنه و این نشون میده که خیلی طراحی لولای خوبی داره. تا نزدیک 140 درجه باز میشه و برای اونایی که سوال دارن یه مقدار میتونید فلکس رو توی پنل این لپتاپ ببینید که خب به نظر من خیلی چیز مهمی نیست ولی از بابت وابل یا اون تکون هایی که ممکنه لپتاپ موقع تایپینگ بخوره باید خیالتون راحت بکنم که مشکلی از این بابت نداره و در کل به نظر میرسه که ساخت خیلی خوبی داره این لپتاپ. وزن این لپتاپ 2.2 کیلوگرمه، خیلی سنگین نیست ولی خب برای لپتاپ گیمینگ به نظر من وزن قابل قبولیه. البته خب باید شارژرش هم در نظر بگیرید که این وزن رو بیشتر میکنه. نکته‌ای که در مورد لپتاپ های TUF Asus وجود داره اینه که درسته که لپتاپ های اقتصادی هستن ولی همزمان به نظر من خیلی کیفیت ساخت بالایی دارن، مخصوصا اگر اون رو با لپتاپ های گیمینگ اقتصادی بقیه برندها مثل سری ویکتوس از HP مقایسه میکنید. خیلی این موضوع پررنگ‌تر میشه. ممکن است خودتون بپرسید که آخه مگه 75 میلیون تومان اقتصادیه؟ نه، اینجا واقعا عدد زیادیه ولی خب به صورت جهانی اگر نگاه بکنید همونطور که قبلتر بهش اشاره کردم سری TUF ورژن های اقتصادی لپتاپ های گیمینگ Asus هستن که اگر میخواید بیشتر هزینه بکنید Asus سری راگ رو بهتون پیشنهاد میده. میرسم به پورت هایی که این لپتاپ باش عرضه شده. سمت راست یه دونه پورت USB Type A CO2 Gen 1 رو داریم به همراه کنسینگتون لاک. سمت چپ هم پورت شارژ رو داریم، پورت RJ45 LAN و HDMI 2 به همراه دو تا پورت USB Type C که هر دوی اونها USB های CO2 Gen 1 هستن. یکی از اونها تاندربولت 4 رو هم پشتیبانی میکنه. در کنار اونها یه پورت USB Type A دیگه هم وجود داره، اونم USB CO2 Gen 1 و البته جک 3.5 میلیمتری که از های رز اودیو هم پشتیبانی میکنه. در کل به نظر من خیلی پورتای کاملی داره، 4 تا پورت USB و یه دونه پورت HDMI. فقط نکته منفی که در موردش وجود داره نداشتن اسلات مموری SD که به نظر من خیلی میتونست مخصوصا برای کسایی که کار تولید محتوا میکنن به درد بخوره. به نظر من این لپتاپ فقط یه لپتاپ گیمینگ نیست و برای اون کسایی که به کار تولید محتوا مشغولن یا عکاسن یا تصویربرداری میکنن هم میتونه لپتاپ خیلی خوبی باشه. حالا در ادامه
توضیح میدم که دلیلش چیه. در مورد سیستم خنک کنندگی این لپتاپ هم باید بهتون بگم که همه جای اون پر از حفره و رادیاتوره برای اینکه بتونه کمک بکنه که خیلی سریع خنک بشه. سمت راست، چپ، عقب و پشت لپتاپ، حتی وقتی که لپتاپ رو باز میکنید بالای کیبورد هم در واقع یه سری حفره وجود داره که کمک بکنه که لپتاپ خیلی سریعتر خنک بشه. فقط این نکته منفی که در موردش وجود داره همین پایه‌های لاستیکی هستن که قبلتر بهش اشاره کردم. یه جوری پنل پشتی رو محیط کردن که هوا خیلی راحت نمیتونه وارد این قسمت پایینی لپتاپ بشه و این باعث میشه که زودتر از حالت عادی احتمالاً اون فنایی که توی این لپتاپ وجود داره اکتیو بشن که بتونن دمای اون رو پایین نگه دارن. لپتاپ رو که باز میکنی میرسیم به این کیبورد خیلی جالبی که توی این لپتاپ وجود داره. نامپد داره و برای کسایی که با اعداد زیاد کار میکنن میتونه خبر خوبی باشه. دکمه هاش بسیار نرمن، خیلی کار کردن باهاش راحته و خب کی ترول خیلی عمیقی نداره ولی خب به نظر من اصلا اذیت کننده نیست و به صورت طولانی مدت هم حتی اگر بخواید باهاش تایپ بکنید هیچ مشکلی رو ندارن. یه سری شورتکات هایی رو هم براتون در نظر گرفتن مثل همون آرموری کریت که این اجازه رو بهتون میده که بتونید اون مودهای RGB این کیبورد رو تغییر بدید مثل سری راگ، ولی نمیتونید شخصی سازی بکنید. بهش اشاره کردم مثلا نمیتونید زونهای مختلف رو تعریف بکنید و اون در واقع شخصی سازیتون روی کل کیبورد اعمال میشه، ولی خب برای کسایی که خیلی نسبت به این موضوع حساسیت ندارن کاملا اوکی به نظر من. چند تا ایراد هم داره. یکیش همین دکمه دیلیته که جای بدی قرار گرفته و پیدا کردنش هم خیلی آسون نیست و این کلیدهای جهت بالا پایین و چپ و راست که به نظرم میتونستن خیلی طراحی بهتری داشته باشن، همون سایز اصلی نورمال رو داشته باشن به جای اینکه بخوان به صورت فشرده قرار بگیرن. کار کردن باهاش زیاد جالب نیست. ولی خب یه نکته خیلی جالب این کلیدهای وازد هستن یا همون WASD که با رنگ ترانسپرنت اینجا وجود دارن. یه طراحی خیلی جالبی هم پیدا کرده با این سلیقه‌ای که ایسوس به خرج داده و خب دکمه پاور که سمت راست بالا قرار گرفته عین بقیه دکمه ها میمونه، هیچ صدای کلیک مشخصی نداره و این میتونه یه جوری نکته منفی باشه ولی خب خیلی راحت میتونید اون رو پیدا بکنید. یه نکته جالبی که میخواستم بهش اشاره بکنم شورتکات ماشین حسابه که روی کلید انتر نامپد قرار گرفته. خیلی سریع میتونید اون رو اکتیویت بکنید، خیلی کاربردی به نظر میرسه و صفر گنده‌ای که اینجا وجود داره یه مقدار باعث میشه که اون زیبایی این کیبورد کاهش پیدا بکنه به نظر من. و خب بعد از اون میرسم به ترک پدی که این لپتاپ داره. ترک پدش واقعا فوق العاده است، خیلی بزرگه، خیلی راحت میتونید باهاش کار بکنید. اصلا اینجوری نیستش که انگشتتون بخواد گیر بکنه، خیلی راحت دستتون روش سر میخوره و به نظر من جزو یکی از بهترین ترک پدهای لپتاپ های ویندوزی هستش که تا الان من باش کار کردم. کلیدهای خیلی اوکی هم داره، صداش خیلی بالا نیست و خیلی سریع و راحت میتونید باهاش کار بکنید. خب میرسم به صفحه نمایش این لپتاپ که به نظر من یکی از نقاط قوتش بدون شک همین صفحه نمایش بسیار با کیفیتشه. البته ورژن‌های مختلفی داره، ورژن QHD و Full HD داره با رفرش ریت‌های مختلف. اینی که اینجا در اختیار منه ورژن QHD با رفرش ریت 165 هرتزیه. دو تا ورژن دیگه هم داره که جفت اونو فول اچ دی ان، یکی با رفرش ریت 300 هرتزی و اون یکی با رفرش ریت 144 هرتزی که بدترین اوناست. پیشنهاد میکنم که تا اونجایی که میتونید ازش فاصله بگیرید. ولی خب پنلی که توی این لپتاپ استفاده شده سایزش که 15.6 اینچیه و از 97% فضای رنگی DCI P3 پشتیبانی میکنه که خیلی عالیه. درسته که اون چیزی که تبلیغ شده توی پیج این لپتاپ 100%، ولی خب از 97% پشتیبانی میکنه حداقل توی اون تستی که من داشتم و خب از 100% فضای رنگی sRGB پشتیبانی میکنه که خب کوچیکتر از فضای رنگی DCI P3. از اون ور ماجرا از 85% فضای رنگی Adobe RGB پشتیبانی میکنه که خب نسبتا خوبه. حتی میتونید با این لپتاپ کار تولید محتوا رو خیلی راحت پیش ببرید با رنگای خوبی که در اختیارتون قرار میده. پیشنهاد میکنم که اگر امکانش رو دارید حتما اون رو کالیبر بکنید برای داشتن نتایج بهتر. ولی خب همین جوریش هم به نظر من میتونه خیلی انتخاب خوبی باشه برای تولید محتوا که بهش اشاره کردم. ولی خب برای گیمینگ هم همین پنل QHD میتونه خیلی کمک بکنه که جزئیات خیلی بالایی رو توی گیم ها داشته باشید، رنگ‌های بسیار جذاب و توی لپتاپ گیمینگ واقعا به نظر من صفحه نمایش خیلی مهمه. وقتی مقایسه میکنید با بقیه لپتاپ‌های گیمینگ که خیلی از نظر صفحه نمایش
کیفیت بالایی ندارن. ممکنه رفرش ریتشون بالا باشه ولی از نظر کیفیت صفحه نمایش و اون رنگ هایی که در اختیارتون قرار میده، این لپتاپ یعنی ایسوس تاف گیمینگ F15 FX507ZR واقعا عملکرد خیلی خوبی داره. بالای صفحه نمایش برآمدگی وجود داره که ایسوس اومده از این برآمدگی استفاده کرده و دوربین وبکم رو اونجا قرار داده که کیفیت HD داره و خیلی نباید روش حساب باز بکنید مگر در حد اینکه بخواید یه مکالمه ویدیویی داشته باشید که او کمک میکنه که دیگه مجبور نشید یه وبکم دیگر رو به لپتاپتون متصل بکنید. ولی برای استریم کردن به نظرم خیلی گزینه مناسبی نمیرسه. در مورد اسپیکرهای این لپتاپ هم باید بهتون بگم که متاسفانه باز به صورت داون فایرینگ هستن و خیلی نمیتونن کیفیت صدای بالایی رو بهتون ارائه بدن، به سمت پایین شوت میکنن و نباید انتظار زیادی ازش داشته باشین، مخصوصا موقعی که دارید بازی میکنید. صدای نویز فن این لپتاپ هم ممکنه که یه مقدار اذیت کننده باشه و خیلی راحت نتونید اون اتفاقاتی که توی گیم میفته رو بشنوید. پیشنهاد میکنم که حتما از یه هدفون حرفه‌ای استفاده بکنید که به شدت کیفیت بازی کردن با این لپتاپ رو میتونه بالا ببره. درباره همه چی توضیح دادم، برسیم به عملکرد این لپتاپ. نکته‌ای که وجود داره اینه که ویندوز به صورت پیش‌فرض روی اون نصب نشده متاسفانه و خب یه مقدار طول کشید تا من بتونم ویندوز و درایورهای مورد نظر رو روی اون نصب بکنم. خیلی هم کار ساده‌ای به نظر نمیرسه. یکی دو تا هک ریز داره که باید آشنایی داشته باشید که بتونید کارتون رو پیش ببرید. ممکنه برای کسایی که خیلی راحت نمیتونن یه همچین مشکلاتی رو حل بکنن دردسرساز باشه این موضوع، ولی خب بعد از اون خیلی راحت میتونید باش کار بکنید. درباره مشخصاتش هم اگر بخوام بهتون بگم، سی پی یو اون اینتل i7 نسل 12 هستش، 12700H و کارت گرافیکیش هم RTX 3070 با 8 گیگابایت حافظه اختصاصی که بسیار مشخصات خوب داره. 16 گیگابایت رم اونه از نوع DDR5 که سرعت خیلی بالایی رو میتونه در اختیارتون قرار بده و خب از یک SSD M2 NVMe با ظرفیت 512 گیگابایت توی اون استفاده شده که خب همه اینا کمک میکنه که بتونید یه تجربه خیلی خوبی رو با این لپتاپ داشته باشید. از نظر عملکرد و قدرت پردازشی واقعا عالیه. 14 تا هسته داره این سی پی یو و نزدیک 20 رشته یه سی پی یو با 24 مکش که خب واقعا خیالتون رو میتونه راحت بکنه. یه نکته جالب در مورد آپگریدبیلیتی یا اون امکانی که شما برای آپگرید کردن این لپتاپ میتونید داشته باشید وجود داره که خب رم که جدا رم اون رو میتونید ارتقا بدید تا 64 گیگابایت. ولی خب نکته جالب اینه که اومدن و یه اسلات جداگونه SSD M2 رو قرار دادن که شما بدون اینکه بخواید اون SSD اصلی 512 گیگابایتی رو تغییر بدید، اون SSD دوم رو بهش اضافه بکنید. این باعث میشه اون موقعی که نیاز پیدا میکنید به فضای ذخیره‌سازی بالاتر دیگه لازم نیست دوباره از اول ویندوز نصب بکنید، درایورها رو نصب بکنید یا اپلیکیشن ها رو نصب بکنید. توی کمتر از 2 دقیقه میتونید اون یکی SSD رو خیلی سریع جای خودش قرار بدید و اون فضای ذخیره‌سازی با سرعت بالا رو تجربه کنید توی این لپتاپ. به نظرم خیلی اتفاق جالبیه. نکته‌ای که در مورد کارت گرافیکی این لپتاپ وجود داره اینه که توان اون تا 140 وات افزایش پیدا میکنه. خیلی اتفاق خوبیه. توی سری دش همین توان کارت گرافیکیه که محدود شده. مثلا توی ورژن دش همین لپتاپ توان کارت گرافیکی تا 90 وات میتونه افزایش پیدا بکنه که همونطوری که بهش اشاره کردم اگر قابل حمل بودن براتون مهمتره، وزن کمتر براتون مهمتره، سری دش میتونه انتخاب مناسب تری باشه. ولی من به شخصه دوست دارم اون هزینه‌ای که برای لپتاپ پرداخت میکنم همونقدر بتونم عملکرد قابل قبولی رو ازش انتظار داشته باشم. این لپتاپ واقعا قدرتمند و میتونید کارهای مختلف رو به راحتی باش انجام بدید. از ادیت عکس و ویدیو و صدا گرفته تا انواع اقسام نرم افزارهای مهندسی میتونید روش نصب بکنید و از سرعت بالایی که در اختیارتون قرار میده لذت ببرید. اون SSD هم که توی این لپتاپ استفاده شده سرعت رید 3000 مگابایت پر سکند و رایت 1650 مگابایت پر سکند داره که اونم عدد نسبتا خوبیه، سرعت بالایی رو میتونه در اختیارتون قرار بده. و به صورت کلی اگر بخوایم نگاه بکنیم باید بهتون بگم که توی سناریوهای مختلف این لپتاپ واقعا ناامیدتون نمیکنه.
در مورد باتری این لپتاپ هم باید بهتون بگم که از یه باتری 90 وات ساعتی توی اون استفاده شده که نزدیک 3-4 ساعت برای گیمینگ یا استفاده از نرم افزارهای سنگین دووم میاره و نزدیک 6-7 ساعت هم توی استفاده نرمال که به نظر من هر دوی اونا عددهای خوبی هم برای لپتاپ گیمینگ قابل قبول به نظر میرسه. به همراه شارژر 240 واتی که خب قبلتر اشاره کردم سایز بزرگی داره و خب توان واقعی این لپتاپ رو موقعی میتونید تجربه بکنید که اون رو به برق متصل بکنید. بازی کردن و گیمینگ یکی از اصلی ترین دلایلی میتونه باشه که یکی بخواد بره سراغ این لپتاپ و خب عملکردش اصلا جوری نیست که بخواد ناامیدتون بکنه. من فارکرای 6 رو روی اون تست کردم، نزدیک 76 FPS رو میده روی تنظیمات گرافیکی اولترا که به نظر من خوبه. خیلی تجربه گیمینگ جالبی رو میتونید باهاش داشته باشید. NBA رو روی رزولوشن QHD نزدیک 86 FPS میده یا گیم NFS رو روش تست کردم اونم نزدیک 100 FPS رو روی رزولوشن فول HD میده که همه اینا رو اگر در نظر بگیرید میتونید بالای 60 FPS انتظار داشته باشید توی اکثر گیم‌های جدیدی که وجود داره و خب این خیلی خبر خوبیه. در مورد گرم کردنش هم باید بهتون بگم که جاهای مختلف دمای متفاوتی رو دارن. مثلا کلیدهای جهت رو اگر در نظر بگیرید نزدیک 38 درجه، بالای لپتاپ نزدیک 55 درجه و همون کلیدهای وازد یا WASD نزدیک 37 درجه دماشونه که خب چون خیلی دستتون قسمت بالای لپتاپ قرار نمیگیره موقع گیمینگ و بازی کردن اذیتتون نمیکنه این ماجرا. مودهای مختلفی داره مثل سایلنت و پرفورمنس و توربو که این اجازه رو بهتون میده که خودتون مود مثلا توربو رو سلکت بکنید، صدای فنا خیلی زیاد میشن ولی میتونید فریم ریت بالاتری رو توی اون بازی تجربه بکنید. حالت اتو هم داره که خودش بنا به اون کاری که دارید انجام میدید میتونه اون مود رو تغییر بده. تمام اینا رو در نظر بگیرید به همراه همون صفحه نمایشی که رفرش ریت 165 هرتزی داره. واقعا تجربه بازی کردن با این لپتاپ خیلی تجربه خوبیه و اون کارت گرافیکی 3070 هم که توش استفاده شده یه جورایی این موضوع رو گارانتی میکنه. خب در نهایت باید بهتون بگم که من از این لپتاپ خیلی خوشم اومد. خیلی عملکرد خوبی رو میتونه در اختیارتون قرار بده. بازی مختلف رو به راحتی میتونید باش اجرا بکنید توی رزولوشن فول اچ دی که فریم ریت خیلی بالایی رو هم میتونه بهتون بده و از اون برای ماجرا نرم افزارهای مهندسی حتی میتونم این لپتاپ رو به برنامه‌نویس‌ها هم پیشنهاد بکنم. و خب اگر کار تولید محتوا میکنید خبر خوب اینه که با توجه به صفحه نمایش خیلی خوبی که توی این لپتاپ ازش استفاده شده متفاوت از اون چیزی که قبلتر توی همه لپتاپ‌های گیمینگ دیده بودید واقعا کیفیت خیلی بالایی داره صفحه نمایش این لپتاپ. اون رو به تولید کننده های محتوا هم میتونم پیشنهاد بکنم. فقط خرجش یه کارتخوان مموری SD که باید بهش اضافه بکنید و تمام. توی کامنت ها نوشتید که نظر شما در مورد این لپتاپ چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت می‌ذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.